قطعه داریم، یه قطعه آناناس. اینجا مکانیک شوید. خیلی خوب دوستان، اومدیم با طراحی این قطعه که دارید در پایین میبینید. یه قطعه متفاوت هستش که اومدم در سالیدورک براتون طراحیش کردم و نحوه ایجادش رو بهتون توضیح دادم که چطور بیاید اینو در سالیدورک ایجاد کنید و بهترین استفاده رو ازش ببرید. خیلی خوب دوستان، زیاد پرحرفی نکنه ها، بریم با هم دیگه طراحی این قطعه رو داشته باشیم. بریم. کنترل اینو بزن، وارد پارت رو اوکی کن، اینو به میلیمتر تبدیل کن در واقع برای خودت. بیا اینجا نمای فرانت رو البته پلن رو بگیر، نمای در واقع رایت رو در واقع میگیرم، نسبت به نمای رایت در واقع 60 سانتی متر اونو فاصله میدم و اوکیش میکنم. یه بار دیگه پلن دیگر، نمای رایت، این دفعه فلیپ آفست رو میزنم، نمیخوام رو به این ور باشه، اینجا میام فلیپ نورمال اونوریش میکنم و اوکی میکنم. خیلی خوب، پلن یک رو اسکچ روش فعال میکنم، مستطیل رو میگیرم، میام از اینجا تا اینجا یه مستطیل میدم، آد و اندازهش رو میدم 100 میدم بیرون از این دستور. پلن دو رو میگیرم، نرمالش میکنم، اسکچ رو روش فعال میکنم، مستطیل رو در واقع خواهم گرفت، میدم 20، اینم همون 100 برش. از این دستورم در واقع بیرون پلن یک رو هاید، پلن دو رو هم هاید کنم. بعدش در واقع میام از پلنار استفاده کنم، پلنار، سرفیس، به همین صورت این رو میگیرم، اوکی میکنم، این رو هم در واقع خواهم گرفت و اوکی رو براش میذارم. خیلی خوب، حالا باید از دستور رولد استفاده کنم. رولد رو در واقع میگیرم، رولد سرفیس رو، بعد دقیقا میام این ابعاد رو انتخاب میکنم که به این صورت بر من باشه. حالا این اندازش مهم نیست، هرچی باشه، حالا مثلا من بهش 10 بدم، هرچی دادی، چون بعدا در واقع هاید میشه. خیلی خوب، این انتخاب میکنم، این رو اوکی رو براش میزنم. یه بار دیگه خیلی خوب، حالا باید اینا رو هاید کنم، اسکچایی که ایجاد کردیم رو. از دستور لافتت استفاده میکنم، من سرچ با سرچ راحت‌تر هستم، در واقع سرچ میکنم و به اون چیزی که میخوایم در واقع خواهیم رسید. میام اینجا سلکت منیج رو میزنم، این 4 خط برای من به عنوان یکی قرار بگیره در اینجا، در صورت، و این 4 خط هم در واقع به عنوان یکی برای ما قرار بگیره و اوکی رو بهش 4 خط رو تبدیل به یه خط کردم و اوکیش کردم. میام اینجا استارتش رو اینو به حالت تانجنت درش میارم، اینم به حالت تنجنت درش میارم که یه چنین چیزی ایجاد بشه. حالا سوالی که میپرسید این هستش، این مشار از کجا آوردی؟ بعد بیایید در واقع در قسمت کارویتور دیسپلی و قسمت مش پرویو، اینجا باید این تیکه اینو که فعال کنید، حالا اینجا هم بهش هر عددی بدید میتونید در واقع مش رو داشته باشید. من 20 زدم و یه چنین مشی رو بهم تحویل دادیم. خیلی خوب، اوکی رو براش میزنم و ایجادش میکنم. حالا اون لوپایی که گفتم در واقع حذف میشه همینجا هستش، حالا این لوپا رو هایدش میکنیم، این صورت در واقع، و اینا رو از بعدی درشون کنیم. حالا از دستور کنایف استفاده میکنم، کنایف سرفیس رو بهش میدم، کلش رو باید انتخاب کنیم،
کرییت سالید و مرجنتیس رو براش میزنم و اوکی میکنم. حالا که بیایم وسط رو ببینیم، در واقع چنین چیزی بر من ایجاد شده. خیلی خب، میام اینجا اسکچ رو این فعال میکنم، کانورتینگ رو براش میزنم، اکسترود بهش میدم، اکسترود 50 بهش بدم و اوکی رو براش خواهم داد. برای اینم به همین صورت اسکچ رو فعال، کانورت، اکسترودی که بهش میدم 50 هستش و در واقع کی میکنم. خیلی خب، حالا باید به اینجای فیلت یا اینو با حالت در واقع قوس درش بیارم. فیلت 4 انتخاب میکنم، این رو میگیرم و این رو در واقع خواهم گرفت و در واقع اوکی رو بهش میدم. چون این فیلتی در اینجا میزنم، اینم به همین صورت باید فیلت 4 رو براش انتخاب کنم. 4 رو و در واقع چون این چیزی برای ما ایجاد میشه و اوکی رو بهش میدم. حالا میام از شامفر استفاده میکنم، این رو در واقع میذارم به حالت 4، این رو میگیرم با این سطح و در واقع باید از حالت اینی که درش بیارم میاد فقط این قطعه رو جا بر من میگیره. معامزش همین امکان هست، حتما این رو براش غیر فعال کنم. اوکی، بعد برای این 4 قسمت ایجاد میکنم. بله، به این صورت برای 4 قسمتش در واقع ایجاد کردم. حالا باید از دستور فیلت استفاده کنم. فیلت رو میگیرم، در واقع حالت اول رو بهش میدم، اینجا این سطح رو انتخاب میکنم، اینم میدم 5 بر خودم. یه بار دیگه 2 تا سطح براش انتخاب میکنم و اوکی میکنم. برای اینم باید به همین صورت بر ما باشه. فیلت جا، فیلت هم در جا، اوکی رو براش میزنم. چون این چیزی بر ما ایجاد شد. حالا یه فیلت 1.7 باید به این جای کار بدم که خیلی بد شده بر ما. یه فیلت 1.7 رو اول بهش بدم، برای اینجا در واقع انتخاب کنم. هر 4 قسمت رو در واقع بگیریم. کی رو براش میزنم. یه چون این چیزی برای ما ایجاد شد. حالا میام نمای فرانتش رو میگیرم، نرمالش میکنم، اسکچ رو این نما فعال میکنم، دایره رو میزنم، یه دایره بعد بیام این وسط ایجاد کنم، شعاع دایره رو میدم 50 ها، اوکی میکنم. خیلی خوب، اوکی رو براش میزنم، میام اینجا اکسترود کات میکنم، استروک آل رو براش میزنم برای همین شکلمون، استروک آل و اوکی. حالت کاش پلن میزنم، بیام اینجا یه بار کل شکلت برای من در واقع انتخاب بشه، پلن رو میزنم، کلش رو میگیرم و اوکی. چون این چیزی رو در واقع ایجاد میشه. حالا نمای تاپش رو میگیرم، تاپ میگیرم، نرمال کنم، اسکچ رو این نما فعال، دایره خواهم زد از وسط این کار، ایران وسط دایره، شعاع دایره 50 و اینم در واقع اکسترود کات، بذار پلن بهش بدم،
پلم کلش گرفته اوکی رو براش میزنم. این دیگه چون این چیزی بر من ایجاد میشه. حالا به دایره ها باید چمفر میدم. چمفر رو انتخاب میکنم. یه چمفر دایره چمفر 3 بهش میدم. برای این دایره هم به همین صورت و اوکی. خیلی خوب. یه چنین چیزی اومدم براش ایجاد کردم. حالا میام در واقع اون شکلی که ایجاد کردیم حالت شدید در میارم که اینجوری بشه برای ما بهتر شده. حالا بهش متال یا اون موادی که میخوایم رو بهش میایم در قسمت متال استیل و استیلی هم که بهش میدیم براش استیل هستش. این رو در واقع بهش میدیم. در واقع یه جور این چیزی رو بهش میدم و اوکی میکنم به صورت. خیلی خب یه چون این چیزی برای ما ایجاد شد. حالا میام در قسمت سینس خودم بیسیکش رو در واقع میگیرم. میام در واقع آخرای کار اینجا این رو بهش میدم و اون بک‌گراندش رو به این در واقع تبدیل میکنم که یه چون این چیزی بشه برام. چون بهتر در واقع بشه. خیلی خب میام اینجا همه اینا رو در واقع حال میکنم و تو این یه چون این چیزی براتون ایجاد کرد. سابسکرایب فراموش نشید. این قطعه رو لذت بردی؟ یه لایک خوشگل به ما بدین تا افراد بیشتری بیان و این ویدیو رو داشته باشن و بهترین استفاده رو از طراحی در سالیدورک ببرن و بتونن بهترین استفاده کنن و در سالیدورک رو بیشتر یاد بگیرن. خیلی خوب دوستان، ممنون که تا اینجا ما بودید. این دو تا ویدیویی که در واقع در این دو تا گوش براتون قرار دادم حتما بزنید روش و برید آموزشش رو ببینید. بهتون کمک میکنه در طراحی و باعث میشه که در سالیدورک همینجور حرفه‌ای و حرفه‌ای‌تر بشید و برسید به اوج طراحی. خیلی خوب حرفی نکنم. این ویدیو مربوط به سیمولیشن سالیدورک و این ویدیو مربوط به در واقع شکل متالمون هست که اومدم براتون ویدیوهاشو در این دو تا گوش قرار دادم. بزنید روش و برید ببینید. ممنون که تا اینجا ما بودید. تا اسم دیگه شما رو خدا بزرگ میسپارم. شما همیشگی ما ماما مکانیک شو.